کجا میری؟ دنبال عایشه و رحیم بودم. گوشی رحیمم خاموشه، واسه همین داشتم. حتما همینجان، چرا نگران میشی؟ میان. نه خاله جان، اینطور نیست. فقط داشتم فکر میکردم که عایشه رحیمو اذیت نکنه. نگران نباش، رحیم جونشو برای عایشه میده، انگار دختر خودشه. شما درست میگین خاله. رحیم واقعا خیلی به عایشه وابسته است. آره، متوجه شدم و خدا کنه همینجوری بمونه. رحیمو میشناسم، اصلا نمیشه روش حساب کرد. اون خیلی دمدمی مزاجه. اما خاله، تا جایی که من میدونم رحیم واقعا خیلی آدم خوبیه. شاید ناراحت شدی، اما